قصه تولد اولین سریال های تلویزیونی، از شکلگیری کاراکتر صمد تا کاراکتر اسدالله میرزا و تهیه کردن و بازی در متفاوت ترین فیلم های تاریخ سینمای ایران، همراه با پرویز صیاد. پرویز صیاد متولد سال 1318 خورشیدی در لاهیجان است. او مادرش را در 2 سالگی از دست داد و از او نه خاطره‌ای دارد و نه حتی تصویری و از آن به بعد سالهای کودکی او در کنار نامادری سپری شد. پدر صیاد صوت خوشی داشت و در جوانی علی اکبر خان تعزیه بود و بعدها از تعزیه به شاهنامه خوانی رو آورد. موقعی که من با پدرم پای نقل شاهنامه یا پای نقل اسکندرنامه میرفتیم به قهوه خانه ها، منو با خودش میبرد، برای اینکه توی خونه بچه شیطونی بودم، برای دفع شیطونی منو با خودش میبرد، ولی توجه نداشت که من چقدر تحت تاثیر اون فضای اون قهوه خانه ها و اون نقالی ها و همچنین عکس العمل تماشاگران یا شنوندگان نقال قرار میگرفتم. در نتیجه از همون کودکی میل این که منم قصه بگم، منم قصه گویی بکنم در من پیدا شد. صیاد در کودکی به همراه خانواده‌اش به تهران کوچ کرد. صیاد از کلاس 8 به بعد ساعات خارج از مدرسه را به کار می پرداخت تا بتواند هزینه‌های تحصیل و اجاره اتاقش را در بیاورد. او عصرها در بنگاهی که ظروف و لوازم عروسی و عزا اجاره میداد کار میکرد. آخر هفته ها از طریق همان بنگاه به عنوان شاگرد آشپز به این مجالس میرفت و از همان موقع در مجالس عروسی با دستجات نمایش‌های تخت حوزی قاطی میشد و در مجالس عزا با روزخوان‌ها. در این میان هر وقت که کوچکترین فرصتی داشت به سینما میرفت و اگر میسر بود به خواندن رمان علاقه داشت. حتی در موقع دبیرستانم تا یه فرصت به دست میومد میگفتن کی بلد قصه بگه، من انگشتم بلند میکردم میومدم برای بچه‌ها قصه میگفتم. و جالب اینه که اغلب این قصه ها رو خودم ساخته بودم. مثلا یه فیلمی اگه من تصادفاً میدیدم با پدرم میرفتم میومدم برای بچه‌ها اون فیلمو یه جوری تعریف میکردم که فکر کردم بچه‌ها دوست دارن. بعد اون بچه‌ها اینقدر تعریف میشدن میرفتن به پدر مادرشون فشار می‌آوردن که ما رو ببر این فیلمو ببینیم. بعد که میرفتم اون فیلم میومدن به من میگفتن این چیزایی که تو میگی توش نبود، ولی من چاره‌ای نداشتم جز اینکه بگم حتما نشون ندادن، حتما در آوردن یه چیزایش. پرویز صیاد در دبیرستان پای ثابت هر جور فعالیت به اصطلاح فوق برنامه‌ای بود. او یک بار در مسابقه نمایشنامه نویسی مجله نمایش شرکت کرد که برنده نشد. او 2 سال بعد بار دیگر، این بار با نمایشی با عنوان هوو، در مسابقه اداره هنرهای زیبا شرکت کرد که سرنوشت حرفه‌ایش را عوض کرد. همین نمایشنامه جایزه گرفت و باعث شد که من برای گرفتن جایزه برم به اداره هنرهای دراماتیک، اونجا با زنده یاد دکتر فروغ آشنا بشم. به تشویق دکتر فروغ نمایشنامه‌های تک پرده‌ای به من سفارش داده شد نوشتنش، که نمایشنامه‌های کوتاه مدت بنویس که ما بتونیم در کمتر از 1 ساعت اجرا بکنیم. در نتیجه اولین و نمیگم اولین ولی از جمله معدود نمایشنامه نویسایی بودم که نمایشنامه به زبان فارسی ازشون در تلویزیون اون زمان که کانال 3 نامیده میشد پخش شد و خیلی زود من به عنوان نمایشنامه‌نویس جوان شناخته شدم، چون میدونی که تلویزیون خاصیتش اینه که فوری آدم‌ها رو به شهرت خیلی زودرس میرسونه. این اتفاق برای من افتاد. در همان زمان پرویز صیاد جوان که بیشتر عاشق سینما بود تا تئاتر، در طی جستجوهایش برای معرفی کارهایش به استودیوها سرانجام به مهدی رئیس فیروز رسید. فیلمساز جوان و گمنامی که خود نیز با موفقیت بی‌نظیر فیلم ولگرد به شهرت رسیده بود.
رئیس فیروز صیاد را تشویق کرد تا فیلمنامه نویسی را ادامه بدهد و به این ترتیب صیاد فیلمنامه ای با عنوان تلخ و شیرین نوشت و برای رئیس فیروز فرستاد که فیلمی نیز بر اساس آن ساخته شد. اما موقع اکران این فیلم صیاد به جز نام خود در عنوان بندی هیچ صحنه آشنایی با آنچه خود نوشته بود ندید. عوامل فیلم حتی عنوان آن را به میمیرم برای پول تغییر داده بودند. از همه چیز در این جهان برتر و بهتر به این ترتیب اولین برخوردهای صیاد با سینما برای او بسیار مایوس کننده بود و او را بیشتر به سوی کار در تلویزیون سوق داد. از سوی موفقیت نمایشنامه‌های صیاد در آستانه دهه 40 یک بورس نمایشنامه نویسی 1 ساله در نیویورک آمریکا برای او به همراه علی نصیریان به ارمغان آورد. اون سفر به من آموخت در واقع بیان و زبان تئاتری امروز به کدام سمت و سو داره میره. ما هنوز توی خط اولیه برمیگشتیم به قدیم، از اون نمونه‌های قدیمی تئاتر تقلید می‌کردیم، در حالی که تئاتر به سوی میرفت که مثلا چشمه‌روی گودو، ساموئل بکت، یونسکو اینا اومده بودن، ولی ما همه تحت تاثیر نمایشنامه‌های رمانتیک قرن 18 فرانسه بودیم، تمام ادبیات اون دوره. پرویز صیاد پس از 1 سال به تهران بازگشت و این بار انگیزه‌اش برای تحقق آرزوی همیشگیش بازیگری دوچندان بود. در واقع انگیزه کار نمایشنامه‌نویسی برای من که اشاره کردم در مدرسه بود، به این دلیل بود که دوست داشتم بازی بکنم تو نمایشنامه‌ها و چون تو نمایشنامه‌هایی که اجرا می‌شد معمولا نقشایی که به یه آدم ریزنقشی مثل من بخوره وجود نداشت، من نمایشنامه می‌نوشتم که نقشی برای خودم ایجاد بکنم. چون دکتر فروغ به نمایشنامه‌نویس بیشتر احتیاج داشت تا بازیگر، حتی ممنوع کرده بود که به من کسی نقش بده. گفتن شما به این نقش بدین، این همش دوست داره بازی بکنه، از کار نمایشنامه‌نویسی دور میشه. به همین دلیل من چون عشق بازیگری داشتم، دیدم نه، این چارچوب اداره برای من مناسب نیست. اینی که یه گروه آزاد تشکیل دادیم از کسانی که مثل خود من ناراضی بودن، دوست داشتن بازی کنن، منتها امکان بازی کردن توی تئاتر براشون وجود نداشت، چون بازیگر خیلی زیاد بود و تعداد نمایشنامه‌ها محدود و نقش‌های اصلیش هم همیشه معلوم بود دیگه، یا نصیریان داشت، یا انتظامی داشت، یا عباس جوانمرد داشت، جعفر والی داشت. این بچه‌های جوون که می‌خواستن کار بکنن یا اصلا نمایشنامه نقشی بهشون داده نمی‌شد، یا رولای 1 خطی 2 خطی بهشون داده می‌شد. اینا همه ناراضی بودن و من هم این گروه ناراضی رو دور خودم جمع کردم. یه گروهی به نام گروه پدید به وجود آوردیم و نمایشنامه سریالی رو توی تلویزیون کانال 3 آغاز کردیم. هر هفته یه نمایشنامه خودمون داشتیم، حالا با بازیگران خودمون، و اینا چون خیلی انرژی داشتن و همه جوان بودن، فوری اون کار ما در تلویزیون کانال 3 با موفقیت عجیبی روبرو شد. یعنی اون زمان یه سریال بود به نام فراری، در واقع صدر جدول همه برنامه‌های تلویزیونی بود. این برنامه که ما درست کردیم اسمش بود حرف تو حرف و تکه‌های کمدی انتقادی بود که بعد از چند هفته از نظر رکورد تماشاگر حتی فراری پشت سر گذاشت. بعد از موفقیت سری تلویزیونی حرف تو حرف که جمعه شبها و به صورت زنده پخش میشد، گروه آزاد نمایشی پدید تصمیم گرفتند که کار بزرگتری انجام بدهند و کار تولید مجموعه امیر ارسلان را آغاز کردند که داستان آن بر اساس افسانه قدیمی امیر ارسلان بود و پرویز کاردان که حالا به گروه پدید پیوسته بود کارگردانیش را به عهده گرفت. پخش سریال امیر ارسلان با تأسیس تلویزیون ملی ایران که تغییر سیستم‌های پخش تلویزیونی را در پی داشت همزمان شد. به همین دلیل بسیاری از مردم نتوانستند به خاطر محدودیت گیرنده‌های جدید این سریال را ببینند. امیر ارسلان خیلی زیاد دیده نشد، بدون اینکه هنوز تو خونه‌های مردم این سیستم شبکه جدید که با سیستم فرانسوی برنامه پخش میکرد هنوز به خانه‌ها گیرنده‌های تلویزیون نمیتونست این برنامه رو ببینه.
این بود که ما یه پایلوت ساختیم همزمان که امیرارسلان پخش میشد برای سریال بعدی. سریال سرکار استوار اولین پایلوتش به صورت فیلم سینمایی ساخته شد، چون همونطوری گفتم هنوز وسایل ضبط تلویزیونی نبود. ما پایلوت رو به صورت فیلم سینمایی ساختیم، اسمش بود صندوقچه اشرفی. پرویز صیاد در اولین قسمت سریال سرکار استوار نقش یک دهاتی را ایفا کرد که مرتب پرت و پلا میگفت و برای خود دردسر درست میکرد و به همین خاطر توسط سرکار بازداشت میشد. سریال سرکار استوار اینطوری آغاز شد و من نقش صمد رو تو اون بازی کردم، اولین نسخش، و اسمش هم صمد نبود. میان یه دری میبرن تو پاسگاه، به خاطر که اتفاقی تو ده افتاده بود. این پسره برای اینکه کنجکاو بود بره تو پاسگاه ببینه چه خبره، گفت منم خودم خبر دارم چه اتفاقی افتاده. و همین دلیل که بخواد گواهی بده به چیزی که خبر نداشت، میاد توی پاسگاه، معلوم میشه اصلا هیچ اطلاعی هم نداره، فقط برای کنجکاوی اومده تو. بعد از مدتی نظرخواهی کرد تلویزیون ملی از برنامه‌های 6 ماه اولش که مردم نظر بدن که کدوم برنامه رو دوست داشتن، معایب چی بوده. سرکار استوار جزء پرطرفدارترین برنامه‌ها اعلام شد. توی اون نظرخواهی ما متوجه شدیم که مردم اکثرا هی میپرسن اون پسر دهاتیه که روز اول اومده بود چرا نمیاد. بعد اسم صمد پیدا شده و بعد این کاراکترها و شخصیت‌های دیگه‌ای که تو خانواده و تو اون ده بودن به تدریج برای مردم شناخته شده و محبوب شدن. سریال سرکار استوار نزدیک به 200 قسمت داشت و نمایش آن از اواسط سال 46 آغاز شد و بعد از وقفه‌ای تا سال 1349 پخش آن ادامه یافت. کاراکتر پسر دهاتی که پرویز صیاد خلق کرده بود و حالا دیگر صمد نام داشت، ظرف مدت کوتاهی به چنان محبوبیتی رسید که حضورش باعث شد شخصیت‌های اصلی سریال کمتر به چشم بیایند. بنابراین صمد به عنوان قهرمان اصلی سریالی تازه در 13 قسمت 1 ساعته با عنوان مأمور ما صمد در بالاتر از خطر انتخاب شد و این گونه یکی از ماندگارترین شخصیت‌های تاریخ تلویزیون و سینمای ایران به بخشی از زندگی روزمره مردم ایران درآمد. همزمانی که در تلویزیون نوپای ایران گروه‌های جوان کارهای تازه می‌کنند، سینمای ایران نیز در اواخر دهه 40 مستعد جذب و به کار گرفتن ایده‌ها و افکار نوست. در این میان علی حاتمی جزو فیلمسازان تازه نفس نسل سوم سینمای فارسی به شمار می‌آمد که افسانه‌های کهن ایرانی را محور کار خود قرار داده بود. علی حاتمی فارغ التحصیل دانشکده هنرهای دراماتیک بود و همون موقع که محصل اداره هنری دراماتیک بود ما با هم آشنا بودیم. یک بارم خودش بازی کرده و از قضا تو همون نسخه اول سرکار استوار که اسمش صندوقچه اشرفیه، علی حاتمی هم تو یه نقش ایفا میکنه و فکر کنم این اولین و آخرین نقشی بود که بازی کرد. حاتمی که در سال 1348 جوانی 26 ساله است، می‌خواهد نسخه سینمایی افسانه مشهور حسن کچل و چلگیس را در فرم و قالبی آهنگین بسازد. اصلا قرار نبود من بازی بکنم. قرار بود علی تابش نقش حسن کچل رو بازی بکنه و اگر اشتباه نکنم رضای کریمی قرار بود نقش جن رو بازی کنه، یعنی همزاد حسن کچل رو. نمیدونم چه اتفاقی افتاد که علی حاتمی پیشنهاد کرد که نقش حسن کچل به من داده بشه و منم پذیرفتم و قرار بود باز من فقط نقش حسن کچل رو بازی کنم. بعد وقت دیدن دیگه حالا چون علی تابش و رضا کریمی زوج هنری به حساب می اومدن، به نظر رسید که خیلی ما توازنی نداریم با هم از نظر همزاد بودن، یعنی که نقش همزاد رو تصمیم گرفتن باز اونم به خود من بدن.
به این شکل اصلا به کلی داستان حسن کچل از نظر بازیگر و شکل اجرایی عوض شد. اسمت چیه؟ قند اصل؟ کچل، حسن کچل. قصه حسن کچل همان افسانه آشنای قدیمی است که حسن کچل تنبل به اصرار مادرش برای کسب تجربه از خانه رانده می شود و طی راه به چلگیس دختر حاکم برمیخورد که در چنگال دیو بد اسیر شده و برای نجات او حاضر می شود جان خود را فدا کند. میخوای اونو ببینی؟ چلگیشو گل از لبش بچینی؟ میخوام اونو ببینم اما منو نبینه. چرا تو رو نبینه؟ بعضی را روم نمیشه. من با یه زن حرف نزدم تا حالا، نمیدونم چی میشه. من تو رو با یک زنی آشنات میکنم خجالتت بریزه. خب ده بگو سفید باشه یا سبزه، درست باشه یا ریزه. زن باید خوشگل باشه، سفیدای کمی چاق، سفیدا کمی چاق. مرد باید بیریخ باشه، زشت و بد اخلاق، زشت و بد اخلاق. نمایش عمومی حسن کچل که از اول فروردین سال 49 آغاز شد مورد استقبال کم نظیر تماشاگران قرار گرفت و 13 میلیون ریال در گیشه به دست آورد و در جدول پرفروش‌های سینمایی آن سال 4مین فیلم پرفروش شد. پیروزی که برای شروع سینمایی صیاد خوشیوم بود. بعد از فیلم حسن کچل تهیه کننده اون فیلم علی عباسی، اون زمان صمد هم در تلویزیون ضمن همزمان به شهرت رسیده بود. علی عباسی من پیشنهاد کرد تو چرا یکی از همین قصه های صمد رو به صورت فیلم در نمیاری و اون تهیه کننده و سفارش دهنده اولین فیلم از مجموعه سینمایی صمد به نام صمد و قالیچه حضرت سلیمان. اگه دقت کنید تهیه کنندش من نیستم، علی عباسی. اونجا فقط من نویسنده و کارگردانم. به این ترتیب پرویز صیاد از گروه بازیگران خود دعوت کرد تا در کنار هم کاری تازه کنند و دستچینی از تیپ‌ها و کاراکترهای مجموعه‌های تلویزیونی پیشینش را در فیلم اول صمد کنار هم قرار داد تا این گونه پای صمد به سینما هم باز شود. داستان فیلم ماجرای باستانشناسی است که در جستجوی یک جفت قالیچه مفقود شده از موزه ویکتوریا به تهران می آید و در ادامه تحقیقاتش به روستای محل اقامت صمد می رسد و متوجه می شود که قالیچه متعلق به کسی نیست جز لیلا، عشق صمد. این قالیچه مال شماست؟ مال لیلاست. لیلا؟ لیلا کیه؟ لیلا با ما، لیلا با ما. خیلی خوب فهمیدم. اجازه میدی من روش دراز بکشم آفتاب بگیرم؟ آفتاب میکروفایت هم بکشه؟ آره بکشه. اجازه هست بخوابم؟ میخوای بخوابی؟ بخواب. مرسی. باشه مرسی. نتیجه اکران صمد و قالیچه حضرت سلیمان از اوایل تیر ماه سال 50 در سینماهای تهران حیرت انگیز شد و با فروش بیش از 18 میلیون ریال عنوان پرفروشترین فیلم سال را به دست آورد. خب طبعا بازیگران همه مطابق اون چیزی که نوشته شده بود بازی می‌کردن، غیر از خود صمد. صمد خودش که من نقش من داشتم در صحنه‌ها میتونستم صحنه رو مثلا یه مقداری بدیه‌گویی توش بکنم. فقط توی نقش صمد ما بدیه‌گویی می‌بینیم ولی تو نقش‌های دیگه نیست، مگر اینکه مثلا موقع دوبله، موقعی که چون بیشتر همه فیلم‌ها صدا برداری سر صحنه نمی‌شد و دوبله می‌شد، توی دوبله ممکن بود بعضی جمله‌های بعضی بازیگرا رو مثلا برای مثلا دوبلور با نمک‌ترش بکنی یا مثلا یه خورده عوضش کنی، ولی در خود فیلم برداری تنها کسی که بدیه سازی میکرد توش فقط خود صمد بود. ممکنه خیال کنن قالیچه مال صمده بیان بدزدنش. منو بدزدن؟ خدا کنه. تو چی میگی دختر؟ آخه اگه صمدو بدزدن نینا آقا تنها میمونه. تو به فکر خودتی. نه آقا. بذاریم ما بزنم به چشم این. بی حرف. اونا صمدو نمیدزدن. منو نمیدزدن. بی حرف. پسر به تو میگم بی حرف. اونا لیلا رو میدزدن. چی؟
شخصیت صمد به شدت مورد استقبال مردم قرار گرفته و تکیه کلام‌ها و عادت‌هایش به سرعت به زبان محاوره و روزمره جامعه راه یافته بود. کاراکتر صمد سمبل ناکامی‌ها و شکست‌های ساده و ابتدایی مردم و از جنس خودشان بود. آنها کمبودهایشان را در وجود صمد می‌دیدند و مطالبه می‌کردند، همانطور که به شیطنت‌هایش می‌خندیدند و برای معصومیت‌ها و محرومیت‌های او دل می‌سوزاندند. چرا انگشتتو میسابی؟ نمیتونم بگم. یالا بگو ببینم باز چه خیالی داری؟ نمیتونم بگم. سرکار استوار به ما گفته به کسی نگو که میخوام بریم به جنگ دزدا. اینکه زیر بار حرف زور نمی رفت، زیاد خواه بود و به اصطلاح پای او همواره از گلیمش درازتر بود را دوست داشتند و میپسندیدند. مثلا با این وجود که هیچگاه صمد به لیلایش نمی رسید، اما همین که دختری از طبقه بالاتر از خود را انتخاب کرده بود، مردم را ارضا می کرد. ما اومدم. خوب کردی اومدی. لیلا تو چیکار بکنی؟ نمیدونم. امشب کجا میری بخوابی؟ نمیدونم. بیا خونه ما بخواب. ها؟ شما که رخت خواب ندارین، مال شما رم بردن. همونا که تو به ما دادی. تو بیا به جای ما بخواب. ما برم پیش نناغا. نناغا میره. اگه ما بیام خونه شما ممکنه نناغا خوشش نیاد. خوشش میاد. ما که خوشم بیاد نناغا خوشش میاد. اون وقت بابام چیکار کنه؟ کت خدا؟ ها، اونم میتونه بیاد. کت خدا بیاد؟ خونه ما بیاد؟ ها دیگه. اونو باز برم از نناغا بپرسم. رفته رفته عادتها و تکیه کلامهای باقی کاراکترهای ماجراهای صمد نیز نقل زبان مردم شد. از دلسوزی‌های همیشگی نناغا برای صمد که تیپیک یک مادر سنتی ایرانی است، تا پلیتیک‌های سرکار استوار برای دستگیری متهمان و یا عین الله باقرزاده که نمونه یک کاراکتر تازه به دوران رسیده است و رقیب صمد در به دست آوردن لیلا. در شهر به من پیشنهاد شد که من اونجا. میشه به دوستانتون بگید منو تعقیب نکنم برگردن سر کارشون؟ خواهش میکنم. بله البته. ما دیدیم با تو حرف زد. تونستی باهاش حرف بزنی؟ بله معلومه. چیزی گفت جلوی این همه آدم که نمیشود ما با هم کاری بکنیم. شما اینها رو فراری بدین، اول من میرم بعدم شما دوتا با هم بیاید. فهمیدین؟ من رفتم. ماجراهای صمد که در مجموعه تلویزیونیش از روستای صمد و اطراف آن فراتر نمی رفت، رفته رفته در نسخه های سینمایی به فضای شهری و شهرنشینی کشیده شد تا این فرصت را به صیاد بدهد که جسورانه به واقعیت‌های روزانه و قابل لمس مردم عادی که برای آینده بهتر جذب شهرهای صنعتی می‌شدند بپردازد. نناغا میگفت که از مویترون به مرادشون میرسن. اونا کجاین؟ شهرن حتما. از مویترون تو شهرم. بنابراین پرویز صیاد در دومین محصول سینماییش با کاراکتر صمد ماجراهای او را به شهر کشاند. در صمد و سامی، لیلا و لیلی کدخدا مخالف ازدواج صمد و لیلاست. به همین خاطر آنها به شهر می‌گریزند و آنجا با سامی و لیلی آشنا می‌شوند که بسیار به آن دو شباهت دارند. بنابراین برای مدتی جایشان را عوض می‌کنند. آقا پسر خیلی تون میریم. ما تون نمیرم که این خودش تون میره. موتورش نوه خوبه تون میره. چرا قرمز رد میشین؟ چرا قرمز چیه؟ کدوم قرمز؟ نمایش عمومی این فیلم در نوروز سال 51 با استقبال خوبی روبرو شد و با کسب 11 میلیون ریال صیاد رو مطمئن ساخت که موفقیت صمد در گیشه تضمینی است. تو خوشبختی نه آقا. تو خوشبختی نه آقا. تو خوشبختی. نه از گرسنگان بیافرایی خبر داری و نمیدونی ویتنام چه خبره. نه رقابت سوسیالیستا و کاپیتالیستا برای تسلط به دنیا برات مهمه. و نه از فرضیه نسبی اینشتین چیزی به گوش خورده. دنیا را ببره تو رو خواب برده. دلتو خوش کردی به این که دنیای دیگه‌ای هست، روز رستاخیزی هست.
در حالی که این مولکول های بدن من و تو وقتی اصلا پاشید دیگه پاشید مادر من. برای تو خوشبختی، درست مثل جد بزرگوارت میمون خوشبخت. هیچ معلوم نیست فیثاغورس و دکارت و گوته تونسته باشن انسان از جد بزرگوارش میمون خوشبخت‌تر کنه. یا باب الهوایج، یا مادر بلبل، یا مور از این داره مکافات ببر، یا شفای عاجل به یه دونه بچه عطا کنه. پرویز صیاد که همکاری با علی حاتمی را از فیلم حسن کچل و با موفقیت آغاز کرده بود، تهیه 2 فیلم خواستگار و ستارخان به کارگردانی حاتمی را به عهده گرفت. بعد از موفقیت حسن کچل، علی حاتمی خیلی مورد توجه هم بازیگرای سینمای اون زمان قرار گرفت و هم تهیه کنندگان اون زمان. علی حاتمی همونقدر که ناگهان محبوب شد، کاملا مغضوب واقع شد بعد از شکست فاحش باب شمن. دیگه کسی بهش کار نمیداد. اونجا بود که خیلی سرشکسته و دل شکسته و مایوس اومد سراغ من، گفت آقا اینطوری شده دیگه من کار نمیدن. گفتم حالا چرا ناراحتی برای چی، خودمون با هم فیلم بسازیم. ستارخان که شرح حال قهرمانی‌های ملی در دوران مشروطه خواهی است، با وجود ساخت خوب و حضور بازیگران سرشناسی چون علی نصیریان، عزت الله انتظامی و همچنین خود پرویز صیاد، در نمایش عمومیش که از اسفند ماه سال 51 آغاز شد موفقیتی به دست نیاورد. فیلم‌های صمد خیلی پرفروش بود و درآمدی که برای من ایجاد می‌کرد باعث شد که من اون فیلم‌های غیر تجاری دیگر رو تهیه کننده بشم و کمک بکنم برای ساختنش. تو این فاصله فیلم‌های دیگه شکست می‌خورد اونایی که می‌ساختیم، ولی خب امید داشتیم که با فیلم بعدی صمد بتونیم این شکست‌ها رو جبران بکنیم. عشق می‌نویسم. در داستان صمد به مدرسه می‌رود، از سوی یک سازمان برای مبارزه با بیسوادی کلاس اکابری برپا می‌شود و از سوی دیگر پای یک سری قاچاقچی که توسط سرکار استوار تحت تعقیب هستند به روستا و آن کلاس باز می‌شود و ماجراهای خنده‌آوری را رقم می‌زند. آی صمد، اون چه طرز نشستنیه؟ رو تا بکن اون طرف، مثل همه بشیم. آخه پشتم به عین‌الله خان میشه، باقر زاده میشه. خفه. صمد از امتحان محرومت میکنم، مثل همه بشی. محرومش کنی. بیا یکی بس ما بنویس. بیا بنویس. من که نمیتونم 2 تا دیگه با هم دیگه بنویسم. دارن نگاه میکن. سرکار استوار، این مرشد داره از رو مال ما مینویسه. خودش یک کلمه هم ننوشته آقا. ساکت. ساکت. آقا ساکت ما نخوندیم، تو کتابمون نیست. گفتم ساکت بنویس، نه اینکه ساکتو بنویس. بالاخره بنویسیم و ننویسیم. هر کی حرف بزنه میندازمش بیرون. ساکت بنویسین. ساکت ننویسینا. ساکت بنویسین یعنی خودتون ساکت باشین، نه اینکه ساکتو بنویسین. خودمونم قاطی کردیم. صمد به مدرسه می رود با این وجود که در بدترین فصل اکران و در اواخر تیر ماه سال 52 به نمایش درآمد، ابتدا با 20,200,000 ریال و در دومین اکران بلافاصله اش در مجموع نزدیک به 4,000,000 ریال فروخت و نه تنها پرفروشترین فیلم سال که پرفروشترین محصول سینمایی چند سال پیاپی شد. چی دارین میگین اینجا؟ نگاه نکنه اینو. چطور تو بکنی؟ ما نکنم.
هنوز دهه 50 به نیمه نرسیده که تأثیر کاراکتری که پرویز صیاد خلق کرده بود به حدی رسید که توجه فیلمسازان متفاوت سینمای ایران را نیز به خود جلب کرد. ابراهیم گلستان و فرخ غفاری که سالها پیش از بانیان سینمای متفاوت ایران بودند و چند سالی میشد که از فضای فیلمسازی دور مانده بودند، خواستار کار با پرویز صیاد شدند. از سوی دیگر علاقه و نزدیکی صیاد به سینمای متفاوت از جریان روز این امید را به این فیلمسازان میداد که ایده های خود را جامعه عمل بپوشانند. من مثلا از غفاری میگم آقا تو چقدر میخوای پشت میز بشینی؟ چون من میدونستم که از نشستن پشت میز و کار اداری چقدر فرخ غفاری بعدش میاد. من آقا تو کارگردان سینمایی، تو یه سینما شناسی، تو یه هنرشناسی، آخه اومدی یه میز اداری چسبیدی و اون از این نقطه ضعفش استفاده میکردم که اونو تحریکش کنم برگرده یه فیلم بسازه و بالاخره موفق شدم بیاد فیلم زنبورک رو بسازه. فیلم زنبورک کمدی سنت شکنانه با نوع طنز سیاهی بود که از اجرای خوب خود صیاد نیز در نقش زنبورکچی بهره می برد. داستان زنبورک که در حدود 2 قرن پیش اتفاق می افتد، ماجرای یک زنبورکچی است که بعد از نابودی قشونش گرفتار چند راهزن می شود و ماجراهای ناخواسته‌ای برای او اتفاق می افتد که به طرز جنون‌آمیزی پیش می رود. چرا در نرفت؟ در نرفت قربان. بایستی در رفته باشه. از کو؟ شاید هم در رفته. از صداش کو؟ صدا در رفته قربان. تنها 1 سال بعد از ساخت زنبورک، پرویز صیاد به همراه گروه بازیگری سرشناس و محبوبی که به وجود آورده بود در فیلم اسرار گنج دره جنی نوشته و ساخته ابراهیم گلستان ایفای نقش کرد. تاریخ این دوره رو کاملا توی این فیلم شما به طور مشخص فشرده می‌بینید. پیش بینی می‌کنید که این مملکت داره به هم می‌ریزه، داره انقلاب توش میشه، داره یه چیزی از اون زیر داره همه چیز خراب می‌کنه. همه این فیلم اتفاق افتاد. در اون به صورت پیامبرگونه‌ای پیش بینی کرد که در آینده چه خواهد شد و همونطور شد. ما تو آبادیمون کرسی داریم. کرسی دیگه وقت افتاده. محل ما خیلی سرما میشه. وقتی پول داری سرما چیه بخاری بخر. مردم ده بهشم نظر میزنن. وقتی پول داری مردم کیه؟ با پول میشه چشمشونو بست، نوکرت میشه. فیلم توی سینمایی نمایش داده شد که درست نزدیکترین فاصله رو داشت با دانشگاه تهران، سینمای کاپری. دانشجو متوجه شدن محتوای فیلم رو درک کردن و بعد یه جاهایی ابراز احساسات میکردن. بعد این گزارش به وزارت فرهنگ و هنر برده شد آقا این فیلم بچه‌ها دارن کم کم شلوغ میکنن. بعد اومدن حالا با یه نگاه دیگه فیلم رو نگاه کردن، نه آقا این فیلم اصلا مناسب نیست برای نمایش، توقیفش کرد. تا اینکه روزهای آخر شاه می‌خواسته که آزادی‌های بده به مردم یا به جامعه که نشون بده که ما داریم به سوی دموکراسی میریم. 2 مرتبه اجازه مجدد برای نمایش دوباره داده شد به اسرار گنج دره جنی. اصلا جو جامعه و روحیه مردم یا آنچنان چیز شده بود، عوض شده بود که دیگه فیلمی مثل اسرار گنج دره جنی عقب‌تر از احساسات برانگیخته شده مردم بود. پرویز صیاد آگاهانه و زیرکانه مشخصه ها و ویژگی های سینمای رایج آن روزگار را در فیلم های صمد به کار می گرفت و در عین حال که با آنها شوخی می کرد به آنها طعنه هم می زد. مثلا فرض کنید که صحنه رقص به همون شکلی که توی صحنه‌های فیلم‌های فارسی هست ولی به این دلیل هست که نشون بده چقدر بد اجرا میشه و چقدر برای پاسخگویی به سلیقه‌های نازل و پایین جامعه ساخته میشه و چجور سوء استفاده میشه از این سلیقه‌ها. در واقع مخالفت با رقص به هر شکل نبود، بلکه کارکرد اینا به خاطر نگاه کردن این بود که نگاه کنید که چه استفاده میشه یا سوء استفاده میشه از این عوامل مردم پسند و یا عامه پسند. موتور صدا
در فیلم صمد آرتیست می شود یک گروه فیلمبرداری به روستای محل سکونت صمد می روند و وقتی هنرپیشه اصلی به خاطر مشاجره با کارگردان محل را ترک می کند، آقای کارگردان برای ادامه کار دست به دامن اهالی روستا می شود. چرا همچی میکنی؟ دستتو بده من. آها دستتو بده من. بذار اینجا. بذار اینجا دیگه. کجا بذار؟ آها. بیا برو بشین. تو که اینجور رقصا رو نمیدانی که. این فیلم صمد در مقایسه با سایر آثار موفق سال 53 می درخشد و با آغاز اکرانش از تیر ماه بیش از 18 میلیون ریال می فروشد. آماده بشین برای عکس گرفتن دوست عزیز؟ جانم. هر چه میتونی عکسای سکسی و جنجالی بگیر. همه عکس ها را سکسی بگیرید. همه را از این جان من بگیرید چون خیلی فوتوژنتیکه. وقتی نگاه میکنیم الان نمونه های اون سینما رو میبینیم که از نظر ارزش های سینمایی ابتداییه. یه تلاش مذبوحانه است برای موندن و بالاخره ادامه پیدا کردن. خب این سینما باید چیکار میکرد؟ چاره ای نداشت، نمیتونست نمو بکنه. سرنوشت محتومش همون بود که الان شما روی نوارهای گذشته میبینید. با توجه به اون سینمای صمد نسبت به اون سینمای متفاوتی است، چون دست کم اوریژیناله، داستانش از یه فیلم هندی یا ترکی یا فیلم آمریکایی اقتباس نشده. هرچی هست خوب یا بد سازندش و فکر کنندش یک موضوع ایرانی رو گرفته و اون موضوع ایرانی رو پرورونده در حد توان فنی و تکنیکی که در اختیار داشته. پرویز صیاد با فرمول دستساز خود که نتیجه خوبی نیز داده بود تا سالها بعد تهیه و ساخت فیلم‌های صمد را ادامه داد. فیلم‌های صمد هم یه جورایی توقیف می‌شدن، هم یه جورایی نمی‌شدن. توقیف می‌شدن به دلیل اینکه اون کمیسیونی که فیلم‌ها رو بازبینی می‌کرد و اجازه پروانه نمایش میداد به فیلم‌ها تکلیفش با فیلم نمی‌فهمید. فیلمی که میدید یه چیزایی ناجور داره ولی نمی‌دونست کجاست. چون اینا روش این بود که فیلم رو می‌دیدن میگفتن آقا فلان صحنه باید عوض شه یا فلان جمله باید تغییر پیدا کنه. ولی فیلم صمد تمامش ناجور به نظرشون می اومد ولی نمی‌دونستن چیکارش بکنن که جور بشه. در نتیجه فیلم کاملا توقیف می‌کردن. میگفتن این به نظر ما قابل نمایش نیست. وقتی فیلم به طور کلی قابل نمایش نبود، تهیه کننده حق داشت که بره اعتراض کنه بگه آقا چرا نیست. اینجور جاها اون وقت این فیلم‌ها رو می‌بردن به یک کمیسیون دیگه میدادن. مثلا فرض کنید که کمیسیون عالی نامیده میشد که چون تو طبقه بالای طبقه دوم وزارت فرهنگ تشکیل میشد این کمیسیون میگفتن کمیسیون بالا، اون میگفتن کمیسیون پایین چون طبقه اول تشکیل میشد. کمیسیون بالا ماهی یک بار تشکیل میشد برعکس اون کمیسیون پایین که هفته 2 بار تشکیل میشد. این ماهی یک بار بود و از معاونین وزارتخانه ها و نماینده های بسیار کسانی که شخصیت های مهمتری داشتن تشکیل میشد که بیان فیلم ببینن که چرا توقیف شده این فیلم. خب اینا اگر یک ماه تشکیل نمیشد، یعنی یک جلسه تشکیل نمیشد، یعنی میافتاد به ماه بعد. فیلم صمد همیشه گرفتار این موضوع بود. حالا خوب بود که فقط برای یکی در سال ساخته میشد و فرصت داشت که انقدر پشت این درا بمونه تا اجازه بگیره. بعد وقتی که میرفت تو کمیسیون دوم این فیلم ها معمولا نجات پیدا میکرد.
چون یکی از اعضای کمیسیون همین زنده‌یاد فرخ غفاری بود، برای من تعریف کرد که اینا همه این معاونین وزارتخانه بعد از ظهر می اومدن و میشستن این فیلمو ببینن، نهارم خورده بودن، خوابشون هم میومد و این فیلم رو که میدیدن یه تفریحی میکردن، میگفتن بابا بذاریم مردم ببینن دیگه، حالا دیگه خودم بخندن چی میشه. اینجوری در واقع فیلم‌های صمد نجات پیدا میکرد و از کمیسیون بالا به قول خودشون اجازه میگرفت. وقتی سهراب شهید ثالث، فیلمساز جوانی که با ایده‌های بسیار متفاوت فیلم یک اتفاق ساده را ساخته بود و موفق به دریافت جایزه بهترین کارگردانی از جشنواره جهانی تهران شده بود، فکرش را نمی‌کرد که این اتفاق خجسته در سینمای ایران با بی‌مهری تماشاگران و سرمایه‌گذاران مواجه شود. یک اتفاق ساده نه تنها در گیشه موفق نبود که هیچ گونه پیشنهاد ساخت فیلم دومی نیز از سوی تهیه کنندگان داخلی به شهید ثالث داده نشد تا اینکه به همت پرویز صیاد برای او فرصت ساخت فیلم دومش طبیعت بیجان فراهم شد. درست همون زمان بود که اصولاً گروه سینماگران پیشرو تشکیل شد، یعنی همون گروه سینماگرانی که برای اعتراض به کلیت سینما و صنعت سینما در ایران از سندیکای هنرمندان، بازیگران و تهیه کنندگان استفاده داد و اومد بیرون. تقوایی اتفاقا به من گفتش که آقا این شهید ثالث یه فیلم دیگه میخواد بسازه، اگه میتونیم بهش کمک کنیم. گفتم من حاضرم، اگه قرار بشه یه فیلم اونطوری که اون میسازه 2 هفته‌ای میشه و اینقدر هزینه‌اش پایینه، من حاضرم این کارو بکنم. اصلا نمیخوام فیلم نامه‌شو بخونم. با اون گروهی که میخواست انتخاب کرد و رفتن شمال، ظرف 8 روز این فیلم رو گرفتن. 8 روز. در واقع میخوام بهتون بگم که به نظر من تا اونجا که من اطلاع دارم طبیعت بیجان ارزان‌ترین فیلم مهم تاریخ سینماست. استاندارد ساخت و تولید فیلم طبیعت بیجان به اندازه‌ای بود که به بخش مسابقه 24مین فستیوال برلین که از 31 خرداد ماه تا 11 تیر ماه سال 54 برگزار میشد راه یافت. فیلم طبیعت بیجان به جز دریافت خرس نقره‌ای برلین برای بهترین کارگردانی، جایزه مجمع منتقدان بین‌المللی آن دوره را نیز از آن خود کرد و احتمال همکاری بعدی شهید ثالث با پرویز صیاد را به یقین مبدل کرد. سهراب شهید ثالث و پرویز صیاد در همکاری بعدیشان به سراغ فیلم در غربت رفتند و پرویز صیاد علاوه بر این که تهیه کنندگی این فیلم را به عهده گرفت، نقش شخصیت اول فیلم را نیز بازی کرد. فیلمی که تنهایی و درد بی‌هویت بودن گروهی از کارگران مهاجر ترک را در آلمان بیان می‌کند. 13 فروردین سال 1354 مردمی که برای 13 به در از خانه بیرون نرفته بودند، آخرین یعنی 151مین قسمت سریال تلویزیونی اختاپوس را دیدند. این ویژه برنامه 1 ساعته برای نوروز ساخته شده بود و استثناءً کافشو نام داشت. خانم ها آقایون سلام عرض می‌کنم. خیلی میبخشید. 151 قسمت پیش از این پرویز صیاد با گوش چشمی به جریان‌های روشنفکری آن دوره مجموعه تازه اختاپوس را آغاز کرده بود. صیاد ایده این برنامه را با فرخ غفاری که آن موقع معاون هنری تلویزیون بود مطرح می‌کند و مورد استقبال قرار می‌گیرد و به این ترتیب طرح مجموعه اختاپوس ریخته می شود که اولین مجموعه طنز 90 قسمتی تاریخ نمایش‌های تلویزیون ایران به شمار می آید. در معرفی این مجموعه اعلام کرده بودند اختاپوس نام ترکیبی است از حروف اول انجمنی با عنوان عجیب، انجمن خادمین تمدن انسانی و پایه‌گذاران وحدت ستمدیدگان. یک گروه مشخصی هر هفته دور هم جمع میشن، یه جلسه میذارن و دور هم میشن مزخرف میگن و با مزخرفاتشون میخوان همه مشکلات اجتماعی رو حل بکنن. خب یه چیز اصلا هدف اینقدر بزرگه و آدما اینقدر کوچکن نسبت به هدف، همین خودش ایجاد چیز موسیقی میکنه دیگه. درست مثل که مثلا یه آدم ناتوانی تصمیم بگیره یه سنگ خیلی بزرگ رو برداره، هر کاری بکنه با این سنگ خنده داره. این درست ریشه و هسته اختاپوس.
با اینکه سریال داستانی متعارف و دنباله‌دار نداشت، مورد توجه عموم قرار گرفت و قرار شد برای نوروز سال 54 ویژه برنامه‌ای در 5 قسمت تولید شود. داستان این 5 قسمت از این قرار بود که اعضای اختاپوس برای محبوب کردن برنامه‌شان می‌خواهند از خواننده‌ها، بازیگران و هنرمندان معروف دعوت کنند. من یادم که مثلا من با خانم گوگوش رفتم صحبت کردم، با حسن بلژیکی، در واقع اون قهرمان اختاپوس. میرم با حسن، با هایده صحبت میکنم، با همیرا صحبت میکنم، با گوگوش صحبت میکنم که شما بیاین تو برنامه ما. هر کسی میره دنبال طبقه خودش. اونایی که میشناسه، مثلا اون دختر جوونه که مری آپیک بود میره مثلا با کوروش یغمایی حرف میزنه، میره با ستار حرف میزنه. نوذر آزاده میره با سوسن و آقاسی صحبت میکنه. مثلا اون تیپ خواننده ها رو. خب اون روزی که شو انجام میشه هیچکی نمیاد، چون همه میدونن که اینا میخوان یه حقه بازی بکنن. اینا قصدشون همچین خیلی آبرومندانه نیست. غیر از آقاسی و سوسن که فقط قول داده بودن و سر قولشون وامیستن، بقیه خواننده‌ها نمیان که اون داستان و اون چیزای به هم ریخته‌ای که پیش میاد که ما همه شو اصلا همونجور اساسش همونه که آدم نمیدونیم چیکار باید بکنیم. علتی که صمد توی اون پیدا میشه توی این کافشو به دلیلی که اصلا خود صمد و نن آقا اینا از تلویزیون آمدن، خودشون شخصیت تلویزیونی هن. عاشقی زارم بیا، دوست دارم بیا، ما را دیوونه نکن، در به در از خونه نکن. لیلا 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 لیلا. صمد آقا اومده از ده بالا اومده، لوله گاز میکنه حوصله ناز نداره. حالا بعد از که سیزده به در شد و این مردم این فیلم نمایش دیدن، یه عده خب رفته بودن از شهر بیرون. وقتی اونایی که دیده بودن به اونایی که رفتن از شهر بیرون بودن آقا شما چه چیزی را دست دادین امروز؟ کافشو رو شما ندیدین؟ تلفن‌ها به تلویزیون که آقا این کافشو رو ما ندیدیم، پخش کنید برای ما. کافشو هم از یه طرف به ذائقه خیلی خوش نیامده بود. به نظر آمده بود که ما داریم کل مملکت رو داریم دست می‌دازیم، که کل مملکت دنبال چیزای ظاهری و شو، چیزای مردم پسند و به اصطلاح عوام فریبه. یه همچین برداشتی کرده بودن. من خواسته بودن حالا چیکار کنیم؟ مردم اینو خواستن چیکار کنیم؟ کدوم قسمتشو بخواید من در میارم. هر قسمتشو بخواید من حذف میکنم. آقای قطبی گفتن که نه از این زرنگیو برای من نکن. تو من هیچ قسمت این در نمیاریم که تو بری بگی اینا منو تو سانسور کردن. مردم اینو دیدن، میدونن اگه یه قسمت در بیاد کدوم قسمته. میگن آها اونه. اگه ما یه تیکر در بیاریم شایعه میسازن که اینا 10 تا تیکر در آوردن. نه، همون برنامه رو همونجوری پخش کنید. ولی ضمناً یه جوری هم رفتار کردن که دیگه پای این آقام اینجا باز نشه.
این پایان کار ما بود. یعنی کافشو پایان کار من بود با تلویزیون و همین راحتی. ببخشید ببخشید خطاهامون رو ببخشید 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 گناهامون رو ببخشید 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 سوالامون رو ببخشید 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 جوابامون رو ببخشید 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 اداهامون رو ببخشید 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 صداهامون رو ببخشید. اوی حبیب من صیاد در دومین دهه از فعالیت هنری خود با تلویزیون دچار اختلاف‌هایی می‌شود و به همین دلیل فرصت بیشتری به دست می‌آورد تا به تئاتر که عشق همیشگی اوست برسد. صیاد در همین دوران تئاتر کوچک تهران را راه‌اندازی می‌کند و به این ترتیب نمایش‌های تک‌پرده‌ای و محبوبی چون ماشین نویس‌ها و ببر را که چندین سال پیش با آپیک یوسفیان و فرشته مهبان به روی صحنه برده بود، این بار با اجرای مری آپیک دختر آپیک یوسفیان دوباره اجرا می‌کند. هنرمندان مستقل یا کارکنان مستقل تئاتر جایی واقعا تئاتر نداشتن که یه تئاتر به صحنه ببرن. یا بعد میرفتن انجمن ایران امریکا یا میرفتن انستیتو گوته، این سازمان‌های فرهنگی که یه کلاسی داشتن یا اتاقی داشتن، اونجا رو اجاره می‌کردن، یه تئاتر برای یه شب یا دو شب می‌ذاشتن. این بود که آرزوی ساختن یه تئاتر کوچک برای همه ما بود. برای من چون جزء اولین کسانی بودم که از نظر سینمایی تونستم یه موفقیتی دست پیدا کنم، اولین کاری که کردم این آرزو رو به شکل عملی درآوردم با ساختن تئاتر کوچک در بازار صفویه، جاده پهلوی سابق، حالا نمیدونم اسمش چیه. در این میان پرویز صیاد هم و غم خود را در عرصه زنده نگه داشتن سنت تعزیه، شاهنامه خوانی و نقالی نیز می‌گذارد. او که از همان کودکی و به واسطه پدرش دلبسته نمایش‌های آیینی ایران است، نگران از بین رفتن این گونه نمایش هاست و چند سال پیاپی هر سال برنامه نقالی می‌گذارد و به این ترتیب مردمی را که هرگز به قهوه‌خانه نیامده بودند به تماشای این نمایش‌های کهن و اسطوره‌ای ایرانی می‌کشاند. این قانون مردان بزرگ عالم است. دوری صیاد از تلویزیون طولانی نمی شود، اما بازگشت او این بار متفاوت تر از همیشه است. او که از ابتدا و همیشه در کارهایی که خود برای تلویزیون می نوشت بازی کرده بود، این بار نه تنها قبول می کند فقط به عنوان بازیگر جلوی دوربین برود، بلکه گروه همیشگیش هم در کنار او نیستند. ایده برگرداندن رمان طنزآمیز ایرج پزشکزاد به تصویر در حالی به ذهن ناصر تقوایی رسید که ابتدا به صورت پاورقی دنباله‌دار در مجله فردوسی چاپ می‌شد و فضای داستان و شخصیت‌ها برای مردم آشنا بودند. به محضی که به من تقوایی تلفن زد گفت تو حاضری توی دایجان آپرون شرکت، گفتم کدوم نقش می‌خوای من بدی؟ گفت اسطوره میرزا. گفتم اصلا چونه نزن، من قبول کردم. من اصلا هر چی بگی گوش میکنم، من حاضرم هر شرایطی این نقش رو بازی کنم. گفت بیا با هم قرارداد. گفتم من قرارداد نمیخوام، من قبول کردم دیگه، فقط فیلمنامه رو برای من بنویس بفرست، چون تو میخوای من فیلمنامه رو اجازه بده بخونم. با همراه با فیلمنامه خیاطم فرستاد که برام اندازه لباس خود خیاطه اصلا فیلمنامه رو آورد. گفت این آقای تقوایی داده، زمین گفتم من اندازه شما رو هم بگیرم. گفتم من قرار بود که اول اینو بخونم، والا ما اندازه شما رو میگیریم، بعد هم اگه نخواستین خب یه لباس میدوزیم دیگه براتون. من فیلمنامه رو خوندم، دیدم واقعا فیلمنامه رو خوب نوشته، اصلا بعضی جاش حتی از کتابش بهتره، این حقیقت. بعد تلفن کردم، گفت بهش تبریک گفتم آقا فیلمنامه خیلی عالیه، منم همونطوری که گفتم با کمال میل حاضرم این نقش رو بازی کنم. با شروع به پخش این سریال مردم به سرعت از آن استقبال کردند و پیگیر ماجراها و حکایات شخصیت‌های دوست داشتنی این سریال تلویزیونی شدند. دیشب دوست علی اینجا خوابیده بود.
صبح که رفتم تو اتاقش دیدم نیستش، اما تو رخت خواب خالیش یک کاغذ به اسم خودم دیدم. دوستعلی نوشته بود که از ترس شیرعلی میخواد خودشو چند روزی مخفی بکنه تا ما سر و صداشو بخوابونیم. مومنت اون نرخر میره بیرون الواتی، ما باید کثافت کاری شما اسمانی بکنیم. به من چه؟ اگه برای اون گرفتاری رست بشه پای خیلی ها به میون میاد. بیا تا کاغذشو برات بخونم. بیا. درست گوشتو واکن. نوشته اگر ظرف 2 روز آینده سر و صداها نخوابد من ناچار خواهم بود اسم کسانی را که دستی به سر و گوش طاهره کشیده اند برملا کنم. مومنت طاهره زن شیرعلی قصاب؟ بله، طاهره زن شیرعلی قصاب. گوش کن و اسم چند نفر را که از دهن خود طاهره شنیدم در خاتمه می نویسم تا خیال نکنید که من شوخی می کنم. بله واقعا با مزه است. اسم جناب عالی هم هست. چطور؟ اسم بدون بله اسم تو. من به نمکی که با هم دیگه خودیم، من به مرگ شما، به مرگ خودم. به مرگ پدرت بی چشم رو. آقا چطور ممکنه؟ چطور میشه همچی دروغی گفت؟ آقا به من از این کارا میاد. اتفاقا تو اسمایی که ای تو این کاغذ نوشته اگر به یه نفر بچسبه به تو هیز پست چشمچرون میچسبه. به این ترتیب دایی جان ناپلئون به یکی از ماندگارترین مجموعه ها در کل تاریخ تلویزیون ایران و کاراکتر اسدالله میرزا در کارنامه حرفه‌ای صیاد به نقشی برجسته مبدل شد و در ذهن عموم باقی ماند. منم یه روزگاری مثل تو بودم، احساساتی، زودرنج، اما روزگار عوضم کرد. جسم آدم توی کارخونه ننه آدم درست میشه، اما روح آدم توی کارخونه دنیا. تو قضیه زن گرفتن منو شنیدی؟ یه چیزایی میدونم، یعنی شنیدم که شما زن گرفتین و بعد طلاقش دادین. به همین سادگی؟ زن گرفتم بعد طلاقش دادم؟ بیا بخور تا برات تعریف کنم. دیگه نه، نمیخورم. مومنت، غلط میکنی نمیخوری. به سلامتی. پرویز صیاد بعد از سالها پرکاری تصمیم میگیرد فیلمی عاشقانه برای دل خودش بسازد. داستانی که از جوانی با او مانده بود و او را رها نمی‌کرد. فیلمی که داستان آن در یک کوچه بنبست می‌گذشت. دختر جوان که با مادرش در انتهای کوچه بنبست زندگی می‌کند متوجه مردی می‌شود که هر روز به پنجره اتاق او چشم می‌دوزد و به این ترتیب به حضور مرد غریبه عادت می‌کند تا اینکه جبر سرنوشت روی دیگری از واقعیت را برای او نمایان می‌کند. اینجور وقتا واقعا چیکار میشه کرد؟ برگردم نگاش کنم، بسته دستمال کاغذی رو بندازم زمین که برداره بده دستم. اگه ور نداشت چی؟ نه، احمقانه است، جلفه. همون بهتر که آدم نشون نده متوجه چیزی شده. صدای پشت نمیاد، یعنی دنبالم نیومده؟ نه، بهتر اصلا پشت سرمو نگاه نکنم. فیلم در ایران به نمایش در نیامد به دلیلی که وقتی رفت به فستیوال مسکو، خب منتقدینی که از کشورهای دیگه آمده بودن از جمله منتقد آمریکایی نقدی نوشته بود رژیم فیلم، توضیح داده بود که این فیلم یه فیلم رژیم فئودال شاه رو زیر سوال میبره و از این صحبت. خب یه همچین نقدی وقتی از یه فیلم
نوشته بشه در خارج کشور که خود بعضی اون فیلم رو به خطر میندازه که این کار در مورد بنبست پیش اومد. نگفتم به من نمیتونی نمایش بدی، ولی پروانه نمایش هم ضمنا نمیدادن. در روزهایی که ناامیدی و عدم اطمینان فیلمسازان و تهیه کنندگان برای کشاندن تماشاگران به سالن‌های سینما فضایی سرد برای سینمای ایران رقم زده بود، بهمن فرمانآرا تهیه کننده و کارگردان سینمای ایران تصمیم گرفت درامی عاشقانه با حضور گوگوش بسازد. فیلمسازان بسیاری کاندیدای نوشتن فیلمنامه شدند، از جمله هژیر داریوش که سابقه همکاری با گوگوش در فیلم بیتا را داشت. اما این فیلمنامه مورد پسند گوگوش واقع نشد و قرعه دوباره نوشتن آن به نام صیاد افتاد. یه شب قرار شد که خودم برم برای گوگوش اینو بخونم. وقتی رفتم اینو برای گوگوش خوندم، یادم میاد که داریوش هم اونجا بود، خونه گوگوش بود و اینا هر دوشون خیلی تحت تاثیر قرار گرفتن. و بعد گویا ظاهرا گوگوش گفته بود که به فرمانرو که چرا خود صیاد نمیسازه فیلمو. بعد او من گفت تو خودت چرا نمیسازی؟ گفتم من شنیدم داریوش میخواد این فیلم بسازه، اون رفیق من وارد این مقوله نمیشم. ولی گفت نه داریوش داره میره اروپا. من با داریوش تماس گرفتم، گفتم داریوش قضیه اینه، اینا به من از من خواستن که این فیلمنامه رو من فیلم بسازم، تو چی میگی؟ تو اگه بخوای بسازی من هیچ علاقه ندارم. گفت نه من به این دلیل دیگه این کارو نمیکنم، بنابراین شما خود آزاد باش، تو کاری که بخوای بکنی برو بکن. که بعد ماجرا رو دنبال گرفتیم. نگاه میکنم نمیبینم چشم مرا هوای تو. در امتداد شب عاشقانه است که قصه ای تاثیرگذار دارد. جوان محصلی به اسم بابک، دیوانه‌وار شیفته پروانه، خواننده و ستاره محبوب سینماست و با نامه‌نگاری و تمایل برای ملاقات پروانه علاقه خود را به او نشان می‌دهد. آنها با یکدیگر آشنا می‌شوند، مدتی را با هم می‌گذرانند تا سرانجام رابطه عاشقانه‌ای بینشان به وجود می‌آید. اما با اطلاع پروانه از بیماری سرطان بابک، این رابطه رنگ دیگری به خود می‌گیرد. سلام. شما اینجا؟ امکان نداره. دیالوگ‌های خوب، بازی‌های کنترل شده و کارگردانی جزئی نگر صیاد در امتداد شب را به اثری بالاتر از استانداردهای سینمایی ایران تبدیل کرده بود. همچنین در اجرا و نمایش سکانس‌های عاشقانه نسبت به فیلم‌های زمان خود نوآورانه بود و از این لحاظ توانست با فیلم‌های عاشقانه سینمای جهان برابری کند. بی‌عدالتی نیست این همه استعداد در تو جمع کردن. بی‌عدالتی نیست این همه زیبایی به تو دادن. طبیعت ذاتاً ظالم. در شرایطی که هیچ کدام از عوامل در امتداد شب انتظار موفقیت برای آن نداشتند، استقبال تماشاگران از این فیلم حیرت آور شد و در امتداد شب با 46 میلیون ریال عنوان پرفروشترین فیلم تاریخ سینمای ایران پیش از انقلاب سال 1357 را به دست آورد. نمیدونم خبر دارید یا نه که این فیلم در یکی از دوستانی که به دوشنبه سفر کرده بود برای من تعریف کرد که اونجا یک سینمای این فیلم در امتداد شب رو 25 سال متوالی نمایش داده. در امتداد شب موفق ترین فیلم غیر روسی اتحاد جماهیر شوروی بود. پرفروش ترین فیلم بود که خارج از روسیه ساخته شده بود و رفته بود در روسیه به زبان روسی دوبله شده بود. اصلا گوگوش در تاجیکستان من فهم کنم میتونه رئیس جمهور بشه به راحتی. گوگو کجا نمیتونه بشه؟ در امتداد شب به آخرین اثر سینمایی پرویز صیاد پیش از انقلاب مبدل شد. به این زودی نه. به این زودی شب رو تموم نکن. نه.
نتاب خورشید، نتاب کثافت، این همه تابیدی چه گویی خوردی؟ نتاب خورشید. این شبو از من نمی، این شبو به این سودی خرابش نکن. زمستان سال 1357 فرا رسیده بود و با گسترش هرج و مرج‌های خیابانی که رفته رفته رنگ و بوی خشونت به خود گرفته بود، کل جامعه آبستن حادثه‌ای تعیین کننده و سرنوشت ساز به نظر می رسید. به همین خاطر فعالیت‌های سینماگران و هنرمندان نیز در کنار سایر قشرها تحت تأثیر حوادث جاری در معابر و خیابان‌ها قرار گرفت. زمانی که از ایران خارج شدم انقلاب هنوز در نگرفته بود. البته اون آشوب‌های خیابانی شروع شده بود، آتش سوزی‌ها، سینما سوختن‌ها. قبل از آتش سوزاندن سینما رکس من ایران خارج شدم. من هنوز شاه در ایران بود. دیگه روزهای آخر همه چیز شتاب گرفت. همون زمانی بود که همه چیز داشت اصلا میپاشید. من خودم میخواستم برگردم برم به ایران، برای اینکه فکر کردم من و حاتمی اتفاقا هر دو همزمان با هم تو لندن بودیم، همه هر شب فکر کردیم حالا اگر یه مقداری زمان برگرده با توجه به حوادثی که الان رخ داده چه داستان‌هایی چه موضوعاتی رو میشه واقعا به صورت سینمایی در برد. ولی اولین اتفاقی که افتاد سینما تئاتر کوچیک من بنیاد مستضعفین اولین چیزی رو رفت گرفت اونجا بود. من که خودم یکی از اصلاح طلبان اون دوره بودم و ضمناً همه کارام هم انتقادی بوده و خودم کارمند هیچ سازمان دولتی نبودم، بنابراین چرا اینا اومدن تئاتر کوچیک گرفتن؟ این نشون دهنده این بود که واقعا جای دیگه برای من نیست اونجا توی همچین جوی. این بود که من به جایی که برم ایران رفتم آمریکا، برای اینکه همون سالهای 60 که رفته بودم به هر حال اونجا فکر کردم که میتونم برم، چون اطلاعات قبلی داشتم یا آشنایی داشتم، میتونستم اون آشنایی‌ها برم به سری کار تئاتر و سینما اگه بشه ادامه بدم. بعد از انقلاب برای پرویز صیاد هم مثل بسیاری از ایرانیان به اجبار تبعید شده همه چیز دوباره از صفر آغاز شد. اما برای صیاد که در اوج کارایی و قابلیت حرفه‌ای خود قرار داشت، اوضاع تا اندازه‌ای متفاوت بود. به عنوان مثال او در نیویورک که از گرانترین شهرهای دنیاست، در سالهای اولیه دهه 60 با بودجه‌ای به مراتب کمتر از آنچه در ایران با آن یک فیلم صمد می‌ساخت، فیلم فرستاده را تولید کرد. فرستاده که در ژانر درام جنایی ساخته شد، داستان مأموری است که از سوی رژیم جمهوری اسلامی اجیر شده که به نیویورک بیاید تا یکی از کارکنان سابق ساواک را که سرهنگ نامیده می شود ترور کند. اما ماجرا به گونه‌ای پیش می رود که به شخص سرهنگ و زندگی خصوصیش آنچنان نزدیک می شود که رفته رفته نوع نگاه این مأمور به جامعه پیرامونش تغییر می کند. خود یا تو این هوا چایی میچسبه، بیا اسم بر دیگه. میدونی دوست عزیز، من توی همین چند تا برخورد برام محرزه که تو یه آدم مذهبی هستی. اشکالی داره؟ مطلقا اما من نمیتونم تشخیص بدم که تو یه مؤمن مذهبی هستی یا یک متعصب مذهبی.
آدم میتونه هم مؤمن باشه هم متاسف. آره متاسفانه اغلبم همینطوره. اما از جایی که متاسف شدی دیگه کارت ساخته است. از اونجا به بعد ایمان دیگه بهت کمک نمیکنه. اونجاست که شمشیر به دست میگیری و میفتی توی مردم با چشم بسته تا عدالت رو اجرا کنی. که این ایده‌ش هم اتفاقا از یه دوستی برام تعریف کرده بود که چجوری از ایران فرار کرده و چرا فرار کرده. یعنی علت فرارش همون علتی بود که سرهنگ بیان میکنه. یعنی رابطه بین ساواک بوده و دستگاه اداری مملکت و به همین دلیل چون میدونستن این به کیا پول میداده و اونایی که پول میگرفتن یه جوری بهش گفتن آقا اگه تو بمونی وضعت خطر داره تو برو از اینجا. اونم فرار کرده اومد. این قصه رو با قضیه قتل علی طباطبایی اولین مخالف رژیم اسلامی در خارج کشور، علی طباطبایی که ترور شد توسط همون مرد سیاهی که توی فیلم قندهار نقش دکتر رو بازی میکنه. حتما آشنا هستید به اون فیلم. فیلم فرستاده که به گفته بسیاری از صاحب نظران بهترین اثر صیاد در دوران کاری بعد از انقلاب او به شمار می رود، در سال 1983 به بخش مسابقه فستیوال برلین راه یافت و همچنین برنده یوز پلنگ برنزی جشنواره لوکارنو شد. من میدونم چش بود. من خوب میدونم این جور آدم ها کجاشون میسوزه. آدمی که یه عمر راه خطا رفته مشکل به سرات مستقیم برگرده. همه این تیغ کونسوزی مال اینه که گفتن رقاصی موقوف، قرتی بازی، عرق خوری، سجود کثافتکاری دیگه موقوف. گفتن نوکر خارجی نباید بود. گفتن خیانت نباید کرد. خودت هم که الان بدتر از اون شدی. این حرفا چیه میزنی؟ این حرفا چیه میزنن؟ به ظاهر شما هم بد میاد آقای سرهنگ فراری ساواک. ما مخلص شما هستیم. کجا؟ مگه بهت نگفتم جلو نیا؟ بایستا جان. کشورهای اروپایی فیلم خریدن، همین BBC خرید. البته تا قبل از فوت خمینی هیچ کدوم پخش نکردن غیر از کشورهای اسکاندیناوی و هلند. آلمان خریده بود فیلم و دوبله هم کرده بود به زبان آلمانی ولی هیچ وقت پخش نکرد. سال 84 فیلم خرید ولی تا بعد از فوت خمینی پخش کرد. موفقیت‌های فرستاده این امید را به وجود آورد که شاید ایرانیان در تبعید صاحب سینمایی معترض و پایدار شوند که هر سال اثری عرضه می‌کند. اما تمام اتفاقهای خوشایندی که برای فیلم فرستاده از پخش آن تا دیده شدن توسط فستیوال‌های جهانی فیلم روی داد، برای ساخته سینمایی بعدی صیاد یعنی سرحد حاصل نشد. خب مجموعه این فروش فیلم توی تلویزیون‌ها و توی سینمای آمریکا بالاخره باعث شد که ما 4 سال بعد امکانی پیدا بکنیم که فیلم بعدیمون رو بسازیم که همون سرحد بود. ببخشینا ما هنوز از خجالت اون گوهی که هم فکرای جنابالی تو تهرون خودن در نیومدیم. لطفاً برامون یه لقمه دیگه نگیرین خواهش میکنم. بذار درشو. راست میگه دیگه. همین الان هم داریم تقاص گوخوری اونا رو پس میدیم. به جای این قهرمان بازی ها برین یه خود ادب یاد بگیریم. ما یاد گرفتیم. اونایی که به عمل انقلابی میگن گوخوری باید برن ادب یاد بگیرن. آبروی یه ملت تو دنیا بودن از گوخوری هم بدتره. همزمان با همون موقعی است که گروگانگیری گرفته شده و بچهای ایرانی در دانشگاه‌های مختلف دارن پیامد اونو دارن یه جوری، حالا اونا که مخالف انقلابن یا اونا که مخالف انقلابن دارن درگیر یه همچین حادثه‌ای هستن که آیا حمایت کنن از این رویداد یا مخالفت کنن با این رویداد، با همکلاسی‌های غیر ایرانیشون چیکار کنن، با در همسایه‌شون چیکار کنن. این مضمون فیلم سرحد. سلام بچه‌ها. من یونسی هستم. در دیترویت بیزینس میکنم. متاسفم از پیش آمدی که براتون شده. واقعا که بر باعث بانیش لعنت. Thank you, Mr. Yunesi. We are happy to see at least you're doing okay. باعث بانیش کیه آقای محترم؟ منم همینو میخواستم بپرسم از آقا. فستیوال‌های دنیا و سازمان‌های سینمایی و فرهنگی بعد از فتوای قتل سلمان رشدی یک جور محافظه‌کاری در پذیرفتن کارهایی که به شکلی مفاهیم اسلامی توش به سوال گذاشته میشه یا اسلامگرایی افراطی باش مخالفتگویی میشه یا اعتراض میشه توش یا حتی توضیح داده میشه و توصیف میشه یه جور محافظه‌کاری درست همزمان با اون شرایط حادی که فتوای خمینی
برای علیه سلمان رشدی در جهان ایجاد کرد، حالا فیلم چک پوینت منم به این فستیوالا میره که خودش میخواد معرفی کنه. چقدر از سیاه حقوق میگیری؟ برین خفه شی. چقدر از سیاه حقوق میگیری؟ اگه باهایی هستی وایسا باید حرف بزن. هرچی حرف نزنی بهتره، کمتر بوی تعفن ایجاد میشه. وایسا اگه مردی. مرگ بر امپریالیسم. سرحد پایان کارنامه فیلمسازی من بود به دلیل خیلی آشکار. همون فستیوال هایی که فیلم فرستاده رو با روی خوش پذیرفتن، همونها در رو به روی سرحد یا چک پوینت بستن. کار من محدود شد به کار تئاتر. ولی من دوست داشتم به زبان سینما که زبان بین‌المللی است کار بکنم. چون من می‌خواستم توضیح بدم چه حضورمو به جایی که در ایران باشم چرا در خارجم، یا امثال خودم و یا هموطنای خود من که فوج دارن از ایران میان. من می‌خواستم زبان اینا باشم که چرا میان، چرا ایران رو ترک کنن، چرا وطنشون رو ترک کنن، چرا با داشتن موقعیت‌های بسیار خوب و مشاغل بسیار خوب هنوز فرار میکنن به جاهای دیگه دنیا میرن. من خواستم توضیح دهنده یه همچین شرایطی باشم که توی فرستاده و چک پوینت هستم. این راهو میخواستم ادامه بدم، نشد دیگه. حالا برای اداره زندگی مجبور شدم کار تئاتر بکنم. کار تئاتر رو من حتما باید به زبان فارسی بکنم که برای ایرانیایی که تو دنیا هستن پخش کنم و نشون بدم دیگه. اینجا شد که دیگه من از سینما دور شدم. محاکمه سینما رکس از مهمترین این نمایش هاست که در سال 1363 توسط صیاد به روی صحنه برده شد. این نمایش از سوی واقعی آتش سوزی سینما رکس آبادان را به تصویر می کشد و از سوی دیگر همچون داستانی کاراگاهی در جستجوی عوامل مرتبط با آن است. دقیقاً دیدگاهم در آخر محاکمه سینما رکس گفتم نسبت به که چرا نباید این رژیم سینما داشته باشه. اگه شهامت یاری کرد و من این ماشه رو کشیدم، به من یه قولی بده. نمیخوام برام کاری انجام بدی، برعکس میخوام یه کاری رو به خاطر من هیچ وقت انجام ندی. بنا به وصیت من، بنا به خواهش من، به خاطر عشق، دوستی، رابطه زن و شوهری یا هر چیز دیگری که برات ارزش داره و عزیزه، تا حکومت سینما سوزان در این مملکت باقی است، تو دیگه هیچ وقت سینما نرو. لااقل تو یکی نرو. ببینید، من به طور مشخص با هیچ فیلم و سینما به طور اعم مخالفتی ندارم، برای اینکه خودم اهل سینما، من جزء این خانواده‌ام. من نمیتونم برای علیه یه همکار سابقم و یه کسی که امروز یه فیلم خوبی هم میسازه اخلاقاً با اون کار و با خود اون مخالف باشم. من با کلیت صنعت سینما در کشوری که پسمند اسلامی و دینی داره مخالفم. اگه دقت کرده باشین در عرض این 30 سال گذشته تنها جایی که جمهوری اسلامی اعتبارکی به دست آورده سینما بوده. اگر این اعتبارک هم ازش بگیریم دیگه چه اعتباری در چه زمینه‌ای داره؟ شما که اهل سینمایین یه جوری برای من بگین. پس بنابراین یک پدیده است که اعتبار میآفرینه برای یک نظام بی اعتبار. من با این کلیت حرف دارم و نقطه نظر من اصلا فیلم های بدی نیست که در ایران ساخته میشه که به وفور ساخته میشه. اتفاقا مخالفت من با فیلم های خوبی است که در سینما ایران ساخته میشه. حالا بخواد اینا همکاران سابق من بسازن یا جوانای مستعد با باقریه امروز بسازن. جایگاه سینما، جایگاه اخلاقی و به قول خودشون مشروعیت اخلاقی نداره سینما به نظر من در ایران. من یه آدم بسیار پرکاری بودم قبل از انقلاب در زمینه کارهای نمایشی. من همین پرکاری رو شاید هم خیلی بیشتر در 30 سال گذشته در خارج کشور داشتم، ولی این پرکاری به چشم نمیاد، به چشم هموطنای من نمیاد. چرا؟ برای اینکه یا به طور تمام دنیا پراکنده، فقط کسایی که مثلا در لس آنجلسن میتونن برنامه هفتگی من در تلویزیون محلی اونجا ببینن. اونا میدونن که من چقدر فعالم و چقدر همین موضوعی که گفتم الان براتون توضیح میدم و چقدر سعی میکنم زبان اون اکثریت خاموشی باشن که نمیتونن بگن چرا خارج کشورن. دست به تلویزیون بذارم میذارم به شش شارش.
شماها گرفتین اینجا نشستین هیچی بهش نمیگی؟ این همه ما شما رو خنده انداختمتان، این همه سرتان رو گرم کردم، حالا که این داره پشت سر ما بد بینا بگه در نمیاری یه جوابی بهش بدین. این رسم روزگاره؟ باشه. مگه بد میگم؟ مگه دروغ میگم؟ مگه چیزی که میگم حقیقت نداشت یا حقیقت نداره؟ مگه تو سایه نیستی یه سایه مزاحم که دست از سر من بر نمیداری؟ مو دست از سر تو بر نمیدارم یا تو دست از سر ما بر نمیداری؟ معلومه تو پرویز صیاد تا به امروز شخصیت صمد را روی صحنه‌ها زنده و فعال نگه داشته و هنوز طنز و کنایه‌های او متوجه جامعه و سیاست‌های زیر سلطه حاکمیت ایران این روزهاست. صمد همچنان روی صحنه در سرتاسر دنیا می‌درخشد، همچنان کودک باقی مانده، سرشار از ناکامی است و شاید هیچگاه به لیلای خود نرسد. هر کی اشرفی اطلاعات عجیبش پیدا کرده بیاره راه رضای خدا بده به خود ما هم بدیم به این سید آقای نویسنده برای ما یه قصه‌ای بنویسه که توش به این لیلامون برسیم. والا به خدا من به صمد میگم که عاشق لیلا نباشه، ولی اون به خرجش نمیره. من توصیه رو بهش میکنم، مثل هر پدری که مثلا به بچهش نصیحت میکنه بابا دنبال این دختر نرو، این به دردت نمیخوره، به جایی نمیرسی باش، ولی اون پسر دنبال حرف پدرش گوش نمیکنه. خواهش میکنم. لیلا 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 رو بردم، لیلا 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 رو بردم، سیاه چشمون بلند بالا رو بردم.